Robolt. برای از مرکز میدان دور رفتن اولین شیدو رو از جانب دوار مرکز گرفت جیبوف. اوبیت هر لحظه برای انجام دادن اصول یا تکنیک حرکت دارد. حالا دوباره با هم می آیند دست و گریبان یکدیگر رو مستحکم داشتند و اولین تکتیکای پوی رو با کار بردنی هستند. این فالش اتاک است از جانب براولد نروژیایی رو احساس کرد جیبوف و خود اکنون برای گزارش کردن و انجام دادن اصول می رود. حالتی نه این جا از جانب براولد کمی حالتی فشار آوری بود. فتح محمد بکوف در کنار نشسته است و برای اوبیت جیبوف آرومونه مصلحت می دید. جیبوف سمت راست رقیب رو پیشه گرفته است و برای انجام دادن اصول منتظر است که رقیب فاصله نزدیک تر بیاد. اما براولد سالو خود رو کنار می برد و حراس دارد از فاصله نزدیک ترین با جیبوف. اوهو این عمل گستاف براولد نتیجه نمی دید. بعضن حالت هم حالت های فالشتک از که این رو دوبار احساس می کند و خونهای پهلوانان نظر میکند، مخصوصا براولد اینجا نزد دوار کمی شبهناک نمود و ادامه نبرد پهلوان ما. هم آستین رقیب و هم گریبان براولد را خوب داشته است. اوهو همچنین اکسال عمل یا حرکت های اکسالی از جانب این پهلوانی جداگی کبود پوشیده نروژی هم اجرا می شود که این حالتو اگر بیشتر شود برای پهلوانی ما هم شیدو احتمال است. به این خاطر باید اوبیت جیبوف فعالی خود را در مقابل رقیب بهتر و خوبتر نشان دهد. اوه این پان است، دیدید اکنون این پرتابه که بسیار هم عالی و شایسته بود. فقط یک لحظه فرصت استفاده برد و اوبیت جیبوف غالب آمد. این پرتابه که عکس العمل بسیار هم شایسته بود. یک تک سفید پوشیده تاجیکستان اوبیت جیبوف بر مقابل قهرمان المپی میان همدیگر گشتیم خواهم گرفت. واسیلی فابیو ایتالیا اوبیت جیبوف تاجیکستان. اوبیت جیبوف با قهرمان بازی های المپی ریو دی ژانیرو 2016 گشتیم را شروع کردند. بسیار با یک شروع شام با یک تکتیکا و اما برای اوبیت جیبوف اولین حالتی نشستن بود و مسئله این حالت رو به خوبی دفاع کرد. حالا اکنون با چست و چلاکی گوشتین ادامه میابد. ما میفهمیم که چگونه مشکل است. ولی با همه نگاه نکرده ادامه نبرد این قهرمان المپی با اوبیت جیبوف. اوبیت جیبوف با تازگی با تیم منتخب تاجیکستان پیوسته است. همین شیوهایی که میتوانست اوبیت جیبوف رقیب را در حالت اسایکومی نگاه دارد، حتی طریق گریبان بو میکند. اشتباهی او که رها کرد، وگرنه فاتح بعضان حالت از هیجان هم از جای برمیخیزد و همون و قبل دیگر شانسی که برای اوبیت بود او را میفهمد. ببینید این ایپان است. اوبیت جیبوف قهرمان المپی را باور کنید
بود چونین پرتوفتی زبوی که شکست داد فابیو بازیلی چیر بگوید او فارین انا این یک کوری تاریخی است که باور کنید کس باور ندارد آبی جیمو بر مقابل قهرمان اولیپی چونین شایسته هنر نمایی کرد که از آسمان مکان دیگر رقیب را به زمین فرو ماند چوبان عقابان دو بازو کشاد رقیب را از آسمان به زمین آورد آبی جیمو این شایسته هنر نمایی کرد باور کنید کس باوری نداشت صد افسوس که حالت تکرار نیست وگرنه از دیدار نبرد حلاو رقابت خیلی دیدنی برای مخلصان و هواداران گوشتین جدای تاجیکستان عابد جیبوف در مرحله سیوم بر مقابل پهلوان برزیلیا ویلیان لیمان در میدان می شود ویلیان قهرمان جهان در سال 2019 است میانی بزرگ سالان میانی جوانان از مسابقات گرند سلام یک نشانی نقره و دو برنجی دارد پهلوان 23 ساله اما کنون میبینیم که عابد جیبوف چگونه هنرنمایی میکند بر مقابل این حریفش پهلوان برزیلیا لیما لباس های سفید دارد عابد جیبوف باشد با جداگی کبود در میدان شده است در اولین رسیش شما موقعیت خوب است برای عابد جیبوف و اصول بوقی کردن را اینجا این کن داشت که استفاده کند عابد جیبوف در مرحله اول پهلوان نروژ را شکست داد بعدا نماینده ایتالیا را از صدر راه خود بیرون کرد فابیو باسیله و اما کنون رقابت های جیبوف تا به همین مرحله خیلی خوب هستند حرکت ها تلاش ها برای تسلیم کردن لیما قهرمان بازی های اولمپی ریو د ژانیرو سال 2016 را تسلیم کرد عابد جیبوف و امیدواریم که این حریفش را هم از صدر راه خود بیرون میکند تا به همین دقیقه ها از جانب پهلوان ما حرکت ها دیدنی هستند و موقعیت را ببینید برای جیبوف اکنون حالتی از ایکوم اینجا 100% استفاده می شود باید عابد جیبوف این حالت را از دست ندید حالا هم امکان هست برای جیبوف مستحکمتر ولی نه پای حریف پای جیبوف را علاقه لیما در میان پای های خود نگاه داشته است برای جیبوف بسیار هم خوب بود این حالت معلوم است که آمادگی جیبوف با این رقابت در سطح خوب و درکاری بود است و مس از تلاش و از حرکت هایش معلوم میگردد که چگونه پهلوان ما هنرش را نشان داده استود است نه از این حالت باید احتیاط کند جیبوف اگر از این حریفش گذرد جیبوف در مرحله چهار یک نهایی بر مقابل گوبرت هنرنمایی میکند مکسیم از فرانسه که چون از قبل از این رقابت قوازمایی گوبرت را دیدیم چندان هنر شایسته نشان نداد جیبوف میتواند که او را هم شکست دهد اما گپ سر آن میرود که عین حال همین لیما را از صدر راه خود بیرون کند بار دیگر از همان روشی که قبلا داشت جیبوف استفاده میکند حالتی از ایکومی اینجا باید استفاده شود از جانب جیبوف ولی نه این البته هم موفق نشد کم فعالی لیما اینجا احساس میشود واقعا فقط اینجا اشتباه باید صادر نکند جیبوف چرا که یک اشتباه کار را دیگر تر میکند موسیقی
آی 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 این موقعیت خیلی خطرناک بود برای جیبوف. عابد جیبوف در گرانپری پرتغال سالی جاری شرکت داشت که مقام افتخاری نگرفت، اما در مسابقات گرند اسلام اکنون بار اول حضور پیدا کرده است در هیئت منتخبی جودای تاجیکستان. شاید اکنون این نوبت یک مژده خوبه برای هواداران و راغبان این رشته معروف و معمول بیارد. ثانیه های آخر هستند، اما رقابت با یک سرعت بلند ادامه دارد. هر دو هم اجرای اصول میکنند، حرکت میکنند، به همین خاطر ببینید تا کنون شیدا نیست در همون نمولاو هایی که ما میبینیم، چرا که در این رقابت البته حرکت بود، چست و چالاکی بود، اجرای اصول بود و ما اکنون با احتمال زیاد غالبین جوف را در گالدن سکا خواهیم دید. خب همین تر گالدن سکا شروع می شود. 19 پنج پیروزی دارد از 19 رقابت و عابد جیبوف اکنون باری اول به با این گلدن سکا برآمد. از 19 مرتبه که لیما در گلدن سکا هنرنمایی کرده است، 5 مرتبه موفق شده است و میبینیم که این نوبت جیبوف چگونه هنرش را نشان میده. خوب گریختن از حمله رقیب بالاخره برای لیمای برزیلیگی شید آورد. اینجا تنها لحظه خیلی حساس است، یک پرتافت تمام دیگر کاری پهلوان را حل میکند. برای جیبوف خیلی خطرناک بود. اینجا با مربی جیبوف با یک صدای بلند با لحن زیبای تاجیکانه میگوید طاقت کن، تلاش کن، حریفت علاقه خسته شده است. آیا این شکلی روش هم با جیبوف آگاهی آورد. لیما معلوم است که خیلی خسته شده است و جیبوف باشد همان قامت راست با دلپوری حمله میکند. یک پرتافت امتیاز آور و زری کفایگی میکند برای جیبوف تا در این رقابت دستش بالا شود. اما کم فعالی در حال اینجا برای جیبوف احساس میشود. از امیلیاز باید عابد جیبوف هرچی خود را فعالتر نشان دید. پرتافت اینجا باید اجرا کند جیبوف، ولی دو مرتبه است که همون حرکت های بردروغ را اجرا میکند لیما، اما داور خاموش است. چی اشاره میشود اینجا؟ این داور گمونه فقط بله بالاخره گرفتن از حمله رقیب برای لیما مجازات دویم را آورد. اکنون برای جیبوف فرصت خوبتر به میان میاد. موقعیت را باید از دست ندید پهلوان ما.
پایزنی از جانب لیما، اما این پایزنی خوشبختانه برای جیبوف با آسانی به انجام رسید و یک پرتاف از جانب جیبوف خود را با پوش پرتاف و میخواست پرتاف کند، اما اثر نشد برایش. اول باید شروع کند جیبوف، از گریبانی نوبت مستحکم داشت ولی نه، سری آستین و زیدی حمله رو اینجا با کار برد جیبوف ولی میسر نشد برایش. اینجا آرام میکند مربی آبی جیبوف رو داور و رقابت اکنون از سر این او آغاز میشود. دقیقه سیمو هم از گولدن سکور می رود ولی تا کنون امتیاز نیست. نزدیک بود که جیبوف زیدی حمله قرار بگیرد و نگذارد، باید اینجا پویای حریف را رها کردن و گرنت در حالت یسای کامی قرار می گیرد. جیبوف نگذارد به هر حال حریف پویش را رها کند. متاسفانه گذاشت این حالت را به حریف، دستش را لد میدید، اما جیبوف طاقت میکند، نمیگذارد، خیلی آرام است. یک ثانیه معین اگر تا وقت طاقت کند، وقت البته اینجا نه، رقابت باز داشته میشود ولی نه، اما تلاش میکند لیما برای لد دادن دست. خوشبختانه تا با آخر آبی جیبوف طاقت کرده توانست از این حالت خطرناک خود را رها کرد. اکنون امید میبندیم که از این حالت خطرناک خود را رها کرد، اکنون برای اجرای اصول برای امتیاز طلایی تلاش میکند پهلوان ما و اینجا مربی آبی جیبوف را از لب گلیم خارج میکند داور و لیما باشد به طبیبان مراجعه میکند. این هم یک نو نفس راست کردن است برای لیما. اکنون معلوم بود که خسته گردیده است. بار دیگر یادآور میشویم دوستان عزیز که در این مسابقه بانفوذ از هیئت جودوی تاجیکستان در وزن 60 کیلوگرم محمد صالح قوتوف، 66 عابد جیبوف، 73 بهروز خواجه‌زاده، 81 شادمان رضایی و 90 کیلوگرم جهانگیر مجیدوف هنر و مهارت خود را نشان میدن. الکی محمد صالح قوتوف در مرحله اول شکست خورد از دیلشاد بیگ باروتوف ازبکستانی و عابد جیبوف باشد. اکنون تا مرحله سیوم هنرش شایسته است و ما امید میبندیم که تا مرحله های بعدی راه میابد. بعد از اگر همین ویلیان لیما رو تسلیم کند، لیما بار میگردد و رقابت اکنون ادامه میابد. آی آی آی، یک پایزانی خیلی خطرناکی داشت پهلوان برزیلیا. خوشبختانه برای جیبوف با آسانی پاسی سر شد و یک پرتاف دیگر از جانب جیبوف، این نوبت هم به مقصد نزدیک نشد. همین گونه سر حرکتی خود را ادامه دید جیبوف، شاید دیگر برای حریف امکانیت باقی نماند. 4 دقیقه از گلدن اسکور سپری می شود، دقیقه پنجم هم شروع می گردد ولی امتیازی در کاری نیست. جیبوف باید
قفانشینی نکند، اما این حالت خیلی خطرناک است و زیدی حمله کنند برای جیابوف پای خود را رها کند. دیگر خسته گردیده است لیما، میتواند که در حالت اصلی کمی عارف را نگه دارد ولی نه. با پررگی مشاهده می شود خسته حالی ویلیان لیمای برزیلیگی. ببینیم دیگر راست ایستاده نمیتواند، از این فرصت ها باید جیبوف استفاده کند. سر کتف میخواست پرتاخت کند جیبوف ولی نه. اما ما خسته حالی جیبوف را مشاهده نمی کنیم. آی آی آی، خیلی موقعیت خوب بود برای جیبوف و یک براتبه دیگر ولی نه. اکنون داور اینجا چیز اشاره میکند به حجمه، میگوید چیزی نیست در حرکت اردوین پهلوان. پرتوف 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 ولی نه، دیگر قواش نمیرسد لیما رو. جیبوف یک موقعیت مساعد رو اگر پیدا کند ولی نه. چرا این گونه شده؟ چندان فعال نبود لیما. بالاخره آبی جیبوف رو از روی گلیم خارج میکنند. چندان قراری عادلانه نبود از جانب داوری مرکز، اما جیبوف رو از ادامه این رقابت محروم کردند.